سلام سلام دوستای گل، امید که جور و صحتمند باشین، سلامت باشین. دیگه امروز برادر نان بچه جور کده دیگه می اودیس چیه درو خو ما می تششته دکتر در اودیس خموشیه و شیرالی جبتا اودیس مونه. یا موبایلت ما کارتونش خلاص شده. این طرف اسمت الله در اودیس نه. محدثی کاردو و سالی که از کوم هم بود نه؟ نی بچه برادر گرفته دسترخوره که دسترخور ببراوار کنه. نام از این تقی خانه، تقی خان خونده خانه این می بچه خالق در او پیاز میره قدیم مصطفی جان. برادران نان بچه آماده یک چکو دیگه. دو کاسه شد برادران، دو کاسه بهترین نان بچه. بسیار بهترین دیگ نان بچه. خدی پیاز نمک دشی چکنه دیگه. دوستا قد از موست خالق جان یک از جوانا ماشاءالله بسیار گل بچه. گازم در ای طرف جاکرتا سنپول که مور منجی گاز شم است جمپینگ زوستوی خورایی که دامون جمپینگ بشه بسیار خوب جمپینگ داره دیگه. بلای جانشم دور شونه دباره نان بوته پرسان کنم. خو لی خالق جان نان بوته خوش دیره نداره؟ خوش دیره دیر میاد 3-4 پاسه جونی مگه آش مرداد دیر پخته میشه دغم ازویش نشو. راست میگه تو از خاطر که خالق جانی گبر مگه چر که سر کار رهی است باید سر کار زود برسه چر که اولاتا سر صبح دیگه بسیار شوق داره. خالق جانم دوست داره، خالق جانم زوستور قدر دوست داره دیگه. خیر خالق جان یال مرسه دیگه. اور سومنا گروپ حالا گو اینج توخ که یک دفعه مردم سلام خبال بگنید که بگوتوشم تاییه دزی کاسه دوستا ملای مششته ملای چانده دیگه. یکی از بزرگوار موسفید قوم موقع اینجا ششته دیگه. جوانا ششته ده اینجا آجیل جان سرچانده اینا ششته. بابو اینا ایشی نو نسل است اینا پر ریزه برادر خو اینا چای و شیر چای و نان خشک مخوره. صبر کو دیک تبالم نسبت نشده
اینا پریزانه پاچه اینی بچه قلم ما دوزک ده سر صبح جمع انتقی منوش اینن شام هم داد